אוקיי, בשם השם נעשה ונצליח. תהילים עין חט. עין חט מזמורי תפילה ניהס, אבטו דוהש. מרסידים, מם בית. נגן המי תברות את דוניה, תוטורס. You're going to see how. So, עין חט, אבטו דוהש. אבטו דוהש, מם בית. לא זכרו, אם ג'ופטינים כן, תתחילים לג'ובי יציאת מצרים, מוג'וזות, אינם סובכים שבלי סוד דבר ארוש כעדן. לפעמים כן, לא זכרו את ידו, יום אשר פדם מני צר. במטרה לזמור עין חד, הפתו דוהש, פסוקת של הודו, מן בית. דסת השם הפרמוש כעדן, אשר פדם מני צר, כערוש ברוך הוא, אז צר, צר אז אמות סורר, אז צר, כי אז בזוקטנים דושמנים, דוניה ישראל לא נג'ות, פרעו מדינים, פרעוי מובחת, מסיום מובחת, מוכתרתרים, וסלה, אבל גודרת וחת זמנים. ומגיע ישראל, הנה, this is the כוח הרגל. אדם, הנה, בזוקטרין, שזה לא פרמוש מכנה. בזוקטרין מעוג'זות, וסלם עודי משם הפרמושש מכנה. נראה, בתחומת מרס כאן, וסלם הנה, גאון מגיע כן, ושם מצא אישה מצא טוב. ומג'וטוין פסוקים, מוצא דרך במצא. רג'וב חוביה מגיע מצא, זמן וזשנס. ولی رجب یسوریم اینا میگه زمان حال میگه آدم تندنسش این آدم معجزات خوبی ها رو فراموش میکنیم ولی تلخی ها و ناروایی ها رو اونا رو واسهش همیشه اونا رو در مد نظرش داره این طبیعت که ما باید فتح بکنیم البته اینجا هم اسرائیل هم لو زخرو اتیادو فراموش کردن دست عقدش برو خوا اشر آدم مینید سار کنار رودیم کرد نجات داد از دست بزرگترین دشمن سار حالا اینجا یادو که میگه یادو یعنی دست هوا دشبر خب البته این همیشه تو دست هشم وقتی ذکر میشه وقتی خداوند طبیعت عوض میکنه معجزاتی که هشم میکنه که طبیعت عوض میکنه وقتی حرف از یاد میزنه دست میزنه کاری که هشم تو مصر کرد که توی مصر رایت میدونیم که اونجا هوا دشبر تمام طبیعت ها واژگون کرد حالا what does it have to do with current events میدین دیروز on the east coast این زلزله که ماده بود میگن 5.8 بعد به 6 هم رسیده بود بعد جا یا اصلا میگه تو مانهتر همه چیز داره خالی کرده so من تو اگه واسه نوز یه اینترنت سایت دیگه هم میخواییم matzav also it's very good matzav.com M-A-T-Z-A-V matzav.com این هم یه ویب سایت مذهبی M-A-T-Z-A-V like Victor matzav.com matzav به عبری میشه وضعیت ما matzav ولی این ویب سایت matzav همش یشیوهی و همشه 100% کاشه so تو matzav.com دیروز آورده بود که یه گمارای یروشلمی یه چی باعث میشه که زلزله بیاد؟ چند چیز میگه یکی از چیزهایی که دیگه مرا میگه وقتی که همجنسبازی رایج میشه و مشروع میشه میان مرد با مرد زن با زن با هم دیگه عروسی میکنن اینا میرین چند ماه پیش بود تو نیویورک اپروف کردن گی مریج اونها رو تو نیویورک متاسفانه لیگالایزش کردن چیزی که باروخ هشم تو کالیفرنیا ما دفیت کردیم نذاشتیم چیز بشه چند سال پیش یادتونه همه رفتیم رای دادیم و برو خشم اینجا چیز نشد این حرف از لس آنجلس میزنن نیویورک متاسفانه این چیز شد و میگه توی روشنمی که مارای روشنمی میگه که میگه یکی از چیزهایی که باعث میشه که زلزله بیاد به خصوص این چیز است این چیزی به صلاح همجنس بازیان چه عجب چون بینین اینا دارن طبیعت رو دارن عوض میکن طبیعتی که هوادش برخو کرییت کرده برای عاقبت به خیری برای خوشبختی نوع بشر یک زنه یک مرد زن و شوهر کانون خانواده است کانون خانواده خودش خودشه
این طبیعت که خودش رو کرییت کرده اینه. و باید بدونی که اینا ببینین این اینا که دنبال این چیزا میرن you have to realize که اینها البته هیچ بعید نیست که مثلا ممکنه بعضی الان اینا هرجوری نه این طبیعتش رو can do anything about it. ببینین طبیعت ممکنه که یه آدمایی هستن که جدیان بیشتر نسبت به هم جنس خودشون کشش دارن ممکنه چیزی باشه ولی آدم خیلی چیزا کشش داره که باید کنترل بکنه. هر کسی دوست داره اونم دزدی بکنه، هر کسی دوست داره کشش داره که خیلی کارهای دیگه عکسو که نباید ببینه ببینه. کشش یه ترار همشه وجود داره ولی آدم باید کنترلش بکنه. و این رو موش فاینس سیم خدا بیامرزتش ببینی نه اینا دیگه انقدر از بیبند و باری دیگه ارضا نمیشن که میخوان دنبال حیوان میدن و دنبال همجنس‌بازی نمیرن. یعنی ببینید طبیعت دارن عوض میکنن. چون اینا طبیعت عوض میکنن آقا دوشم هم طبیعت عوض میکنه. طبیعت دنیا نیست که زلزله بشه. یعنی میدا که نگید میداست. میدا که نگید میده یعنی از هر عوضش برون خوب جایی میزنه که ما ببینیم که در چه خودمو تحصیل بکنیم. واسه این تو که ما روی روشنه میگه یکی از چیزهایی که خدا نیاره دور از همه باعث میشه که چیز بشه که مثلا زلزله بیاد اینا ببینید یه چیزی اتفاق طبیعت نمیدونم there is a fault و نمیدونم از چند میلیون سال پیش اینجوری بوده اینا همش حرف we don't believe in that right fault رو کی کرییت کرده چه عجب اینو الان اینو تو تیلی میگه یه عقدش رو نگاه میکنه به زمین وطیرات یه هشم نگاه کنه که وطیرات میرمزه این اراده عقلش برو خود you have to realize طبیعت وجود نداره. درسته که از نظر scientifically میتونن علمی بگن آیا فولت هست این فولت هم از این جای دنیا از این جای دنیا هست ولی what causes که این فولته امروز بلرزه یا اینجوری بشه اینجوری بشه واسه این و اینجا it makes sense که اسمی دا کنه که اسمی دا باید بدونیم ببینین طریق به اصطلاح طریق طبیعی و سالمی که هشم برای رفاه و خوشبختی نوع بشر تعیین کرده چیه؟ ازدواج زن و مرد. زن و مرد که بچه بیارن، بچه که میبینیم توی خانواده بزرگ بشه یه فادر فیگر هست، مادر فیگر هست، هر کدوم از اینها یه چیز دیگه کانتریبیوت میکنن به بزرگ شدن و تعلیم طبیعت و بچه. This is what I want to show you at in mind. تو قدش عقودشیم بارها عرض کردم. قدش عقودشیم چیه؟ این زن و شوهره هستن. تو قدش عقودشیم یک دوتا کرووین، دوتا فرشته های طلایی بود، یکی شکل مرد زن که نگاهشون به تورا است. که از تورا یاد بگیرن و به قول گلن بک تمام دنیا، تمام سیویلیزیشن ماماش ایتس بیوتیفول شود رید دی اسپیچ. یعنی یه گویم همچیزی حرف بزنه کاش قول میگفتم کاش خیلی از اسرائیل اینجوری حرف بزنن. It's amazing. آدم مثلا چیز میشه. جدن افتخار میکنه خیلوش هشمه. جلو کتل هم معرابی همین رو جمع کرده. گفته ببینید. Everything started from here. میگه اسرائیل به دنیا تمامت. میگه تمام میگه چیز civilization. Human rights. میگه این تورا بوده که اومده که هر انسانی ارزش داره. خداوند نمیدونم همه ستاره ها را اسمگذاری کرده. فلان کرده. It's beautiful. It's really very inspiring. این ویکتوری خیلی ویکتوری. آره. این ویکتوری خیلی جه اسرائیل را اسرائیل را اینطوری واسه اسرائیل واسه زده خدا باشه خیلی یه ستاره شناس یه ستاره شناس ویکتوری یه یهودی ستاره شناس ابراهیم ویکتوری کتاب نوشته که و خدا و انسان خدا را آفرید. این کلاش خرابه من یه دفعه دیدم آره. آخه میادنش تو تلویزیون آدم ها گول میکنن اسرائیل خیلی تو رجیم میشون میسادن میرن برای بچه هاتون تعریف میکنن بچه ها رو میکشن به دینی هست کتاب شدن خیلی بده کتاب شدن خیلی بده واسه همین این حرفا رو میزنه زده خیلی زیاده این خیلی برای اسرائیل بده برای اینکه اسرائیل اگه گونه بود خب مسئله این هم میشه باش حرف زد ببینی اینجا کشور آزادیه مردم خیلی شم روشن کنیم ببینید با تاریکی فقط با شم روشن کردن میشه میشه جنگید. بچه به بچه هاتون چیزی بدین. گلن بک خیلی very popular. He's very you know. برن چیزش رو گوش کنن. He's much very inspiring. بچه ها که هستن. اونایی که نیستن چی؟ همون. ببینید این تلویزیون رو کی میبینه؟ سنهای بچه هم بگم جوان هایی رو ببینید. باشه این پدر مادر خب آده بچه هاشون تردیم. نه بچه هاشون رادیو نیم. ببینید همیشه یوتسر او رو باره خوشه. باید همیشه نور باشه و تاریکی هم باشه.
آدم پوان میگیره وقتی که انتخاب درست میکنه. ببخشید اون جمله که گفتیم بطیر آد کاملش رو بگیم تو تیلیم هشت بارخی نفشی مگه نیست؟ بارخی نفشی مزمار قوف رایت مزمار 104 مربوط به زلزله گفت. یک لحظه ببینین بارخی نفشگی رو روش خودش میخونین مزمور 104 رو باز بکنین 104 تهیلین بله. پاسخ 22 ببینین مزمور 104 افداله پاسخ لامد بد چی نوشته؟ همه بیت لآرت و تیر آد همه بیت لآرت یعنی حقادوش برخون نگاه میکنه به زمین وقتی هشم با جاجمنت نگاه میکنه به زمین، زمین میلرزه و تیر آد یگه به هاریم و یه اشان یگه اقادش رو که بیا خود تاچ میکنه آتش به شانها را و آتش میزنه بیرون ما فکر کنیم آه چیز شد، چی بهش میگن به انگلیسی رایت دو وقتا تو چند تو اروپا شده بودم این آتش به شانها که میشه ولکینو ولکینو اینا چیزی یا اتفاق یاد طبیعت اینا نمیدونم هست مواد مذاب هست و بعض چند وقت جوش میاره و یالا it doesn't work like that. همه بیت لآرت و تیر آد حقادوش برخون نگاه میکنه به زمین نگاه وقتی نگاه با جاجمنت با قضاوت و تیر آد اون وقت میلرزه یگه به هارین و یه اشان و یه اشان بعد یا خدا نکرده که یه خود که مالش مثلا تاچ چیز این چیزه را کوها را چیز میکنه و یه اشان و دود و ولکنو همه اینا دور از همه آتش روشنی ها چیز اینا کسی که ببینید کسی که این اتفاقات رو اینه همشگر طبیعت رو اینه اینه هست این کفت we have to realize باید اینا چیزی حقابش برو خوب برای ما مرتب مسیج میده به من تو نرس کردم هر وقت رد و برمه من خافت سقیه میرفت جلو پنجه میگفت پدر چی میخوای از من داری مسیج به من میدی there is some message for me there so اینم اگه عرض کردم توی اگه نگاه بریم تو متصاف there the whole write up که ما رو یروشلم همه اینا روش میاره تو matzav.com فاین سو اینجا حرف از یاد میزدیم حقابش برو خوب تو مصر چکار کرد لو زخرو ات یادو اشر پدام منیتسار اشر سان به میترایم اوتوتاو اومفوتاو اومفوتاو بیسته چوه و میفرماین که چی که حقابش برو خوب سان به میترایم خداوند تو مصر اوتوتاو اومفوتاو اینجا حرف از اوت میزنه اوت میشه علامت و مفت مفت میشه معجزه بیستد سوان یعنی اقودش برگو کجا سیدد سوان میگن این به صلاح it was the place of the bounty این همه براخا و همه نعمت مصر تو سوان بود و اقودش برگو دقیقا اونجا را زد راحت که اینا بدونن که نمیدونن خیلی غرور داشتن مصری ها چون مصر میدونیم مصری ها میدونیم اصلا آب بارون هم لازم ندارن اینا تو مصر یه اور اینا یه اور رو میپرستیدن یه اور رودخانه نیل مورد پرستش اینا بود چون این هی جزرومت میکنه همه مزرعه هاشون رو چیز میکنه نه احتیاجی به هشم دارن نه به بارون دارن نه به هیچ اینیم تو ارت اسرائیل تو ارت اسرائیل همیشه بارون کمه چرا؟ چون هشم میخواد که ما همه اسرائیل همهش نگاهشون به هشم باشه اگه تو ارت اسرائیل میدونین بارون همه چی بود دیگه ما فراموشش فراموش میکنیم this is our tendency چیز ما اینجوریه ببین آدم ببینی آدم وایشمن یه شورون و یه عاد when things go well we just forget about اقابش بارو خوب واسه این تو گماره میگه میگه ببین تو اسرائیل مرتب همش سطح کلیرت رفت بالا اومد پایین چی شد چی میشه جمع میشن همه کوهنیم کتر امراوی چه هزار کوهن نمیدن براخه کوهنیم میگن تفیلا تحنید چرا؟ چون هشم اون کسی که دوستش داره چیکارش میکنه؟ هشم سرش ایزوری میاره هشم یوه هشم یوخی هم هشم کسی که دوستش داره میدینیم کارش گیر داره که مرتب بود و هشم نزدیک باشه ببین بارات بدون ارز کردم
خداوند پدر ماست، هم پدر ما خودش هم مادر. هم میگه که میگیم آوینا و رحمان، تو تهیلی من میگه که گامول علی ما، که گامول علی ما یعنی به نقد شما جندر نداره، بگیم مثلا مرد این مذکر و مؤنث نداره. حالا این والده یا این پدر، آدم از بچه‌هاش چی میخواد؟ keep in touch. آدم از بچه‌هاش این میخواد که چی؟ انقدر من بزرگ کردم به اینجا رسوندمت، خب یه زنگی بزن، تماسی بگیر، چیزی بگیر. That's all what he wants. هشم میخواد ما بچه‌هاش هستیم. هشم میخواد ما مرتب باش در تماس باشیم. حالا خوشو به حال آدمی که میدونین صبر نمی‌کنه که گیر بیفته، کریم بهش گیر بده که بیاد تفیلا بکنه. وقت سلامتی، وقت خوبی این مرتب با هشم. کسی که مرتب با هشم باشه لازم نیست عقدش بره خوب، میدونین سرش ایسوری بیاره. ارث اسرائیل چرا عقدش بره چنجوری که بارون نمیاد برخلاف مصر؟ چون هشم اسرائیل رو میشناسه. اگر آدم ما اینجوری هست، وقتی تا گیر نکنیم خدا خدا نمیکنیم. در اون هفته صحبت کردیم راجع به بچه کول پدرشه. بابای من ندیدی؟ داره همش به در همش بهش میده. بابای من ندید این طرف ها. This is the way we are. واسه این مصر با ارث اسرائیل کاملا فرق بود. تو مصر اینا اصلا اینو همین رود نیل میومد جزر اومد میکرد سیرابشون میکرد. واسه نه مقدش برو خوب اولین ضربه‌ای که میزنه و یفخ رو دام یورهم، اول آبه رو میزنه، چون آبه که بخور خدای اینا بود. حالا الهی دیگه هم داره روش صحبت میکنه، ولی اینجا ببینید که اینجا there is a system، همینجوری چیز نیست، right. چون اینها اصلا این آب یهور برای این اصلا خداشون میخواست بخریده. حالا خداوند تو مصر ضرباتی که آورد خیلی حساب شده است، همین اون توراه رو خوندیم، ولی حالا تو تهیلیم که همین ضربات، بعضی از ضربات رو داوید الملک بازگو میکنه، we are going to learn new insights، یک عمق دیگه ای تو این ضربات میبینیم. اولا اینجا حرف از اوتوت میزنه و مفتی میگه اشر سام به مصرایم اوتوتاو و مفتاو بسده توان. حالا چه عجب سده توان؟ حالا فهمیدیم، چون سده توان، توان واز، توان مرکز خاربار و مرکز تمام شفا و باونتی و نمیدونم نعمت مصر توان بود و قدش برخون اونجا زده شد. حالا بعضی میگن که ببینین آمریکا دیگه اینا هی با این و این استاک چیزایی داره میره پایین، از نظر براخایی که آمریکا داشته دیگه مثل قبل نیست، همه میگن چرا؟ چون کم کم این قبل که ماشیخ، وقتی ماشیخ بیاد ببینید آدم نگاه میگه تا قبل قدیما تو ایران کسی که تو تهران بود تو ایران وضعش خوب نبود میرفت اسرائیل. میگن اینجا تو آمریکا اینجوری میشه، یعنی انقدر اسرائیل براخا میره بالا. الان ببینیم الان اقتصاد اسرائیل برای قشن doing very well. این الان تظاهرات هم که توی اسرائیل میکنن به خاطر چیزای طبقاتی، به خاطر چیه؟ چون خیلی ها وضعشون خیلی خوب شده توی اسرائیل. خیلی ها همین ستارتاپ ها از این های تک و اینا، الان اسرائیل is leading تو های تک و اینا، اسرائیل اول. و بعد ببینیم بخاطر برو خشن من باید تو خونه میگفتم، میگفتم تو هفتاره هفته چی میگه؟ هفتاره که خودم هفته میگه ببین یه روزی میاد بچه‌هات میان میگن، اینا وقتی ناوی میگه که بیسر از بین رفته بود، از اصلا خراب شده بود، یه روزی بچه‌هات میان میگن ما خونه نداریم، جا نداریم، جا نیست. این تظاهرات کردن توی سال چیه؟ تو خیابونا دارن چی میکنن؟ جا نداریم، چیز نداریم، یام کاپلا خونه ندارن، این ندارن. باروخ هاشم ایتس ساد، ولی ایتس باروخ هاشم میبینن این چیزایی چی شده که there is not enough buildings. هی باید بسازن. باروخ هاشم چیزی که ناوی هزاران سال پیش گفته بیسید، right. ولی you see اینا همش ببینین اینا چیزایی که مقدمات اومدن ماشیخه. ببینین چون وقتی ماشیخ بیاد ما میگه گئولا شلما، که میگن گئولا شلما یعنی چی؟ آدم نگاه میکنه میگه مثلا دیگه doesn't make sense که بخوام تو آمریکا، از نظر اقتصادی حتی تو اسرائیل انقدر وضع خوب میشه براخا میشه، آدم میگه مثلا قدیما میگم تو ایران تو ایران میگه برو اسرائیل، اسرائیل چی؟ یعنی اینجوری از آمریکا اینجوری میشه. آدم نگاه میکنه تو اسرائیل کدوم much better، تو اسرائیل کدوم ماچ بده بزادش براخای میاد اونجا بزادش ان شاء الله با پای خودمون بریم و بیرونمون اندازیم ان شاء الله. یعن گئولا شلواس، گئولا شلوا یعنی با دست پر میریم ان شاء الله. من درست بزادش اینا همش اینا به تو خیالتون عرض کردم. ببینین اینا همش پیش بینی شده. ببینین ما تو تفیلا چی میگیم؟ میگیم خداوند ما رو از چهار طرف دنیا جمع بکن و ما رو بیار اسرائیل. تو فیلای موعد اینا میخونه. و
معرب کفوت آرتس و هدیانو یعنی چی گاون میبینه میگه که میگه قبل از اون که ما بریم اسرائیل یه جای دیگه جمع میشه نوشته اینجوری میگه میگه خداوند ما رو از چهار اربک طبق پشارت میگن یعنی تو ما رو تو اسرائیل جمع بکن ولی اگه جمله رو بخونین نوشته که ما رو جمع بکن از چهار طرف دنیا و بعد ما رو بیار به اسرائیل واسه این اینو بخواییم والوشین به اسم گان ویلنا گفته بوده گفته بوده امریکا is gonna be that place گفته بود ولی نگاه بکنین تو امریکا از همه جای دنیا اسرائیل اینجا جمع شما نگاه بکنین همین طرف های خودمون کلیسای یمنی داریم خاصید داریم ایرانی داریم اشکنازی داریم you just name it الان فرانسوی ها دارم میان اینا you see there is اینا ببینین it's amazing که یه هشم اینا همه اسرائیل را جمع میکنه الان اینا که زخود دارن که صاف میرن از اسرائیل ولی بقیه هم هیچ بعید نیست که this is what it says right که از اینجا به عزت هشم ان شاء الله همجور گفتین نه که بیرونمون بکنم بلکه با دست پر به عزت هشم بکنم اینا شده ما هم جای ما تو ارس اسرائیل ببخشید جایی نوشته شده که این دور وضع اقتصادی دنیا بد میشه و به هم میخوره شور هست؟ خیلی بخونیم گمارا مثلا سلطا میگه قبل از که ما شیخ بیاد میگه ببین میگه قبل از که ما شیخ بیاد میگه اولا میبینه میگه چی؟ میگه که میگه احترام بزرگترها نمیذارن چرا ببین یه وقتی ببینی کسی مارش سفید میشه میگفتن اوه مو سفید کاکاو الان همه مارش سیاه رنگ میکنن الان everybody wants to be young میگه کوچیکترها به بزرگترها احترام نمیذارن بعد میگه که نمیدونم میگه جاهایی که اماکنی که به اصطلاح جای علم و دانش بود تبدیل میشه به مراکز فساد و میگه وضع اقتصادی خیلی سخت میشه میگه ادش دخل پروتا مینکیس که دیگه پول کم میشه قیمت ها میشه فلان میشه نه همش اینشالله که هشم رحم بکنه ولی ایسی این که نه که میگه مثلا شف هایی که آمریکا داشته everybody هر کس که بدونی مثلا فرض بریم 40-50 سال در آمریکا زندگی کرده همه میگن it used to be so easy آدم جدا اینجا مثل که اینجا میگفتن گلده نمه دینه میگفتن اینجا تو خیابوناش طلا ریخته کوه آیا این که طلا و نقره میره بالا دلیلی داره ربطی داره به این موضوع چون شنیدم طلا باید بره بالا که وقتی میارن توی به تعمیقاش هدیه میدن با ارزشی باشه ولی طلا خواهد پایین میاد ازش anyway so این موقعیت 150 تا اومده پایین تا امروز اومد پایین در هر صورت اینا همش it doesn't really اینا اصلش این که ببینید آدم چیزای اون جنبه های روحانی زندگی and what we need to stick to در هر صورت حالا اینجا داشت میگفتیم اتوت و مفتیم تو مصر حقادش برخو سر مصری ها اتوت آورد علائم و معجزات ملمه میگه که اتوت علامت هفت ضربه ای بود که قبل از اون که ضربه رو سر اینا بیاره حقادش برخو چیکار کرد هشم اومد و اول اختار داد به مصری ها گفت ببینید اگه اسرائیل رو نفرستید اینجوری میشه دقیقا گفت که چی زرشون میاره تو میدراش میگه که پادشاهی این دنیا میخوان شبیخون بزنن نه اختار میدن نه ایچی ولی عقادش برخو قشنگ اختار میکنه میگه چون چه هشم میخواد که مردم تشوبه بکنن نمیخواد از بین ببردشون حالا تو هفت و البته سر این بحث رمبان اونجور که ملبیم توضیح میده از 10 ضربت که نگاه بکنیم 7 هقادوش برخو اول مشابهنو فرستاد موشه هرون که برن اختار بکنن دام، صفرده، آروف، دور، باراد، عربه و مکت بخورد تو این 7 ضربه خون، قورباغه وقتی اومد اون حیوانات وحشی، وبان، تگرگ، ملخ و اول زاده که از بین رفتن تو این 7 ضربه اول بهشون چی داد؟ بهشون اختار کرد واسه این اوت علامت یعنی داره بهشون اگه نکنه اینجوری میشه در واسه میشون میگن اوت اون ستای دیگه مفتی بود اون ستای دیگه چون هشم اینا رو پانیش بود ستای دیگه پانیش بود که اینها چون هشم اختنی در اینتروال های مختلف بین این هفتا این ستا میاد چون حرف گوشتا کردن و چون بعد هشم یه مثلا بدون وارنینگ یه دونه چیز بهشون میده right. So this is the differentiation between اوتوت و مفتی
مفت میشه مفت میشه معجزه مفت چیزای عجایب معجزات و همونجور گفتیم که اینا رو کجا عقلش برخو سرش میاره تو بیسته سوان which was the center of the bounty of السلام نعمت مصر بود so اشر سم به میترایم اتوتاو و مفتاو بیسته سوان و یه هفخ لدم یه اورهم و هشم چکار کرد عقلش برخو و یه هفخ لدم یه اورهم خیلی کلمات اینجا دقیقه هاودش برخو تبدیل کرد به خون یه اورهم راید یه اورهم یعنی رودهای البته اینجا ملبه میگه که یه اور منظورش رود نیله و نزلهم بلیشتایون این جوباییه که از رود نیل منشعب میشه و به این طریق تمام مصر سیراب میشه از یه اور و از این جوبارهای کوچیک. سو و یه افخ لدم یه اورهم و نزلهم بل اشتایون که هیچ کدوم از این دیگه قابل نوشیدن نبود تمام اینه تبدیل شد بخون. حالا چیزی که جالبه چی میگه؟ میگه نمیگه خوب بگه و خوب بگه و یعفخ اتای اور لدم right؟ وقتی طبق گرامر عبری وقتی میخواد بگه که مثلا اینا حقودش برخونه تبدیلش کرد از این به این خوب بگه چی؟ که آبها را تبدیل کرد به خون ولی اینجا اینو نمیگه میگه و یعفخ لدم یه اورهم یعنی هشم چیکار کرد؟ به خون تبدیل کرد یه اورشون که این از اینجاست که تو میدراش میگه ببینین این معجزاتی که اونجا بود حالا بیشتر راجع به این صحبت کنیم چرا اول عقدش برخو آب و زد یکی رو گفتیم که چون عقدش برخو قبل از اون که یک ملتی ها جریمه کنه اول بوتاشون رو جریمه میکنه و این رود نیل بوت اینا بود رایت تو ناوی میگه که پرعو میگفت انی اوری و انی اسیتینی پرعو میگفت من یور هستم و خودم از یور کرییت کردم می‌دونین پرو اصلا هیچ وقت تو روزم دست به آب نمی‌رم گفت من خدا هستم ادعای الهیت می‌کرد ولی گفت من باید هر صبح زود برم یه اور برم تو رود نیل اونجا باید مدیتیت بکنم که میرفت اونجا خودشو خالی بکنم so this was ولی منظور چیه ببینین فا اینجا هم یه مسیج خیلی جالبی داره ببینین این پرعو به خاطر گواش به خاطر غرورش چقدر زجر میکشید ایمیجین که یک شخص تمام روز نمیتونه خود رو چیز بکنه من خدا هم خدا دست به آب نمیره تمام روز هی با سفرینگ به خاطر چی ماده گواش به خاطر غرورش آدمایی عصبانی مزاج آدمای مغرور خودشون بازنده ترین شخص هستن این دارن خودشون میخورن مرد و توجه خودخوریه خودش از بین بردنه ولی از بین گاز مثل فرعو خودش خدا میدونه طرف اینه که دیدن اینه کسی که میگه که باره میگه آدم عصبانی مزاج مثل چی از خدا را قبول نداره that's it آدم عصبانی در اون لحظات عصبانیت میگه مثل عبد عبدازاراست مثل بودپرست چیزا میبینیم در دور عصبانیت چی کارا میکنن میکنیم خدا نکرده so اینجا این فرعو خودش اصلا خدا میدونست خاص به خدیله واسه این اول هشم چیکار میکنه؟ اولین ضربه را به یه اور میاره حالا اینجا ضربه چجوری بود؟ این ها میدونیم وقتی مثلا اینا همه آبها تبدیل شد به خون منتها وقتی یک اسرائیل میرفت آب میکشید آب بود وقتی من از آب میکشید آب بود اگه مصریه آب هم میدراش میگه مصریه هم میگفتن ببین بیسه میگه بیا با هم دیگه خدا آب بده به ما مدیر ما تشنگی علاق میشه اسرائیل آب میکشید تا میدادش به گویمه آب تبدیل به خون میشد و مرتبه راید یعنی آبی که دست اسرائیل که بود آب بود به مصریه که میداد تبدیل به خون شد اگر مصریه از اسرائیل میخرید اون وقت آب میموند اینجوری that's how they survived right. حالا واسه این چهل اینجا دقیقه میگه که چی؟ میگه و یهفخ لدام یه اورهم یعنی یه اوره آب بود دست اسرائیل ولی وقتی میدش به گویمه میداد دام میشد تبدیل میکرد به خون یه اوره را که دست اسرائیل بود آب بود تبدیل میشد به خون حالا اینجا باید بدونیم که این که اقادوش برخو رایت اولین ضربه که سر مصری آورد این بود که این آبش رو تبدیل به خون کرد یک علت دیگه هم داره و اونی که تو میدراش میفرماید که
چون اینها این گفت همونجوری گفتیم عقابش برو خوب طریقی که خداوند ضربه میزنه به هر کسی دور از همه هشم سر ما هم وقتی یه سوری میاره همیشه ایژوکیشناله یعنی هشم نشون میده که درد از کجاست کجا رو باید تصحیح کرد عقابش برو خوب فقط نمیزنه اجازه بخواد دلش خنک بشه خاصو خلیلم عقابش برو خوب is a loving father و عقابش برو خوب همیشه جای میزنه که ما بدونیم که کجا رو باید تصحیح بکنیم اینجا هم چرا اول عقدش برو خوب آب اینا را تبدیل به خون کرد یکی به خاطر اینکه بوتشون بود میپرستیدنش که بدونن درد از کجاست ثانیاً تو میدراش میگه چون مصری ها گزرا کرده بودن که زنهای اسرائیل میقبه نرن مصری ها یکی از گزراهاشون این بود چون میخواستن که بدونن چون میدونن که وقتی اینا میقبه نرن دیگه تولید مصر و اینا چیز میشه گزرا کرده بودن میقبه نرفتن اسرائیل و واسه همین مقدوش مرخو اینا رو از اونجا بهشون ضربه زد شما میخوایید ضربه بزنید به قوم من ضربه میزنم به شما و اینجا میبینیم که جدن این مقبه رفتنه is the foundation of clan Israel این مقبه رفتن خانوم ها هیچ ببینید تمام مدارج به اصطلاح میدین روحانی که یک مرد میتونه با تورا انجام بده خانوم ها با مقبه رفتن رو سنیوت این دوتا میتوه که خانم ها دارن و یکی میقبه رفتنه و اینجا مسلم میگه اولین چیز که عقابش برو خوب اینا رو میزنه به خاطر چیه؟ به خاطر رایت این جریان میقبه است و باید بدونیم اگه مثلا کسی ها میشناسین که میدونین که دیگه اصلا به صدا احتیاج به میقبه رفتن ندارن هنوزم دفعه آخر رو باید میقبه برن اینو میدونیم تو به غلاخا خیلی لازمه که این همه بدونن ولی در حصول ببینید This is the foundation اساس کلان اسرائیل این مقبه است right. چون قدوشایی که یکی نشما که بچه اسرائیل که میگیره از مقبه که از چیز مقبه است واسه این حقا دوشم چیکار کرد؟ حقا دوشم اولین چیزی که زد داره تو میگه وحی افخل دام یه اورهم و نزلهم بنیشتایون اینجا دوتا چیز اولا اینا رو جریمه بکنه به خاطر همجور گفتیم به خاطر اینکه خداشون رو میخواد جریمه بکنه این به اصطلاح معبودشون بود و بعد در ذهن هشم میخواست که چیز اسرائیل رو بگیره که این میقبه رفتن ها روی اسرائیل ها قدغن کرده بودن سو میفرماین که یه شلخ با هم آروف و یوخلم و یوخلم و چفرده هم و تشخیطم حقابش برو خوب یه شلخ با هم آروف اون حیوانات وحشی ها فرستاد به سراغ اینها right. که این هم باز این همش میده که نگید میده است اینا اسرائیل ها رو مثل گلادیاتور ها تو روم رفتین هیچ وقت تو روم اگه رفته باشین هنوز هست تو روم نزدیک اتفاقا جویش گتو هم هست نزدیک همون محله اسرائیل ها تو شهر روم این چیزه هست که کلوسیوم بهش میگم بکنم کلوسیوم اونجا من رفتم اونجا اونجا قشنگ نشون میده که چجوری اینو هم حیوانات وحشی ها کجا میذاشتن برده ها رو کجا میذاشتن و دست باز در فان میشستن اونجا نم پاپکورن و نم هاتاگ و بیر میخوردن و مزاح میکردن که چجوری این حیوانات وحشی بیان چیکار میکنن این برده ها رو از لط و پار میکنن It's there, you could see it اگه بینید تو روم اگه اونجا بینید فقط درست من سال 1979 نوهی من تو چیز بودم تو روم بودم 79 رفته بودم اونجا ویزا بگیریم واسه بچه که از ایران اومده بودن فعلا اونجا اسرائیل بهتون گفتن اسرائیل های تو روم ایتالیایی اینا مینهاگ دارن روز تیشابه آب میرن این چیز به صدا این شهر تیتوس اونجاست این دروازه تاق نصرتی که تیتوس وقتی اومد به تمدنش دوم خراب کرد و اون میدونیم منورا و همه چیزها را آورد به سوار کشتی کرد آورد به روم به ایتالیا یه واسه تاق نصرت اونجا درست کردن هنوز تاق نصرته هست و روش چیز رو سنگه چیز کردن که چجوری منورا رو میبینین چجوری دارن منورا رو کری میکنن میارن تو چیز خیلی از این چیز یعنی تو چیز واتیکانه خیلی از اساس بیت المقدس از اون وقتی آوردن به روم تو نمیذارنش ببینه تو چیز موزه واتیکان یعنی جای خیلی چیزی به اصطلاح قایمش کردن و حالا اسرائیلی ایتالیایی رسم دادن که روز نوی بعد از ظهر میرن از این تاق نصرته به سمت یروشلایم رد میشن
یعنی میگن انقدر مثلا 2000 سال پیش ما اومدیم گالوت، از اینجا اومدیم به روم، حالا ان شاء الله هر چه زودتر ما از اینجا برمیگردیم بریم اسرائیل. خیلی شدم اومده فهمتون گفتن یه اسرائیلی رفته اونجا نمیدونم بادم با میخونه چیز کرده نمیشه ام اسرائیل خیم. من که بودم اون هنوز بوده از همم که بود سال دیگه اصلا کول بلیوید عکسش رو گرفتم، یه اسرائیلی اومده بود با چیز کرده ام اسرائیل خیم جویش نیشن لیوز فور اور. ولی در هر صورت اینا رایت مسیحیان کار میکردن، چرا اولش پرخو سر اینها رایت حیوانات درنده را فرستاد سراغ اینا؟ چون میگوز دیبر دوین گتو دی جوز، یعنیدن بچه های اسرائیل چیزی میدیستن جلو جلو چیزی که مزاح بکنن تفریحشون بود. واسه این یه شلخ با هم آروف و یوخده چه زمان آینده است؟ بله؟ یه شلخ. خب این نه، خب این ببینید این ویه هفخ اول کار گفته آردی و یه هفخ لدم یوره هم و نوزله هم بلیشتای اون، این همش برمیگرده اون واو واو هیپوخ که اینجا اول گفته که اینا در گذشته است. حالا نمیدونم اگه راجع به چیز بفارشیم یه میفته به هفته دیگه، من خود عجله دارم هفته دیگه بیشتر راجع به این صحبت میکنیم که چه اینا که این بقیه این ضرباتی که هشم سر مصری ها آورد و باید بدونیم که این ضربات این ده ضربه که هشم سر اینا آورد they were very educational. اینا همش بدونین اینا از آب از پایین ترین جا شروع میشه هم میاد برا right. دام صفرده یا کینیم صفرده یا چیزی که میدونین زوحیاتینه، از آب میاد تو خشکی، کینیم تو خشکیه، آروف حیوانات دوره میده براتر براتر ده. تمام این به صلاح چیزای کشف سر مصری آورد هدف این بود که نگاه ها بره به طرف خودش برو بود که they should realize خداوند تمام طبیعت ها اینه خیلی حساب شده است. این چیزایی که خودش برو خون زرد زد تو مصر تمام الیمنت هایی که تو طبیعت هست همه شو باجه بود کرد که اینا بدونن right؟ که و اینا که چیزی اینا ببینیم اینا میدونیم همچنین رمبان میاره تو آخر پارشت بوم بعد این در ابتدای آفرینش همه نوع بشر خداپرست بودن obviously. کم کم اینا چیز شدن رفتن اینا میدونی اول اومدن شروع کردن آفتاب و اینا رو پرستیدن به عنوان ایجنت های عقابش بود تا بالاخره بود پرستی رایج شد به خاطر اینکه میخواد دنبال یه تراره برن right? That's the only reason. سو هشم چیکار کرد؟ یک دفعه هشم اومد و تمام میدونین طبیعت دنیا رو به هم زد دام، سفردی، اکنیم، اتسترا و واسه همین هم که هشم نشون بده که یعنی مثل آدمانشون که آدمانشون میدونست که عبادوش برخواه همیشه کرییت کرده، هشم میخواست یک دفعه دیگه تو تاریخ بشر اینو به دنیا نشون بده که این خداوندی که خودش رو از ما پنهان کرده He's running the show. فکر نکنیم چون عبادوش برخواه چون حس سرپانی میکنند سی هشم He's not there. واسه این یک دفعه هشم اومد تمام چیز رو به هم زد منتها مرتب واسه همین تو تورا میبان چی میگه یتیات میترایم یتیات میترایم یتیات میترایم. ببین فراموش نکن کاری که من تو مصر کردم چون که تو مصر کردم اون چیزی بود که امونای ما از اونجا میاد ایمانی که ما داریم که اقادش برو خود He's the Bore Olam, He's the Creator and He runs the world. بارات خودتون عرض کردم این تمام یتیات میترایم دو تا چیز داره این ضرباتی که ما میبینیم، یکی اولا اقادش برو خود نشون داد که he's the creator, he's running the world که تمام طبیعت هر لحظه تحت کنترل هشمه و مسیج مهمترش چیه؟ هشکاخا پراتیت که هشم نشون میده که عقودش برخو is involved in every aspect and every minute of our lives. هشم is aware همچه که تو مصر هشم نشون میده من میدونم این مصریه این اسرائیل آب دست مصری هست خونه دست اسرائیل میاد آب میشه بود از این چون هشکاخ پراتیت یعنی individual providence یعنی اون مشیت الهی که عبادش برو خوب با هر کدوم از مادره این هم تمام فاندیشن ایمان ما از اینجاست نه که کافی نیست کدم اعتقاد داشت روی خدا من وجود داره that's half of the truth. اولین فرمان از ده فرمان اولین اصل از 13 اصل ایمان ما چیه؟ عبادش برو خوب مطسوی و مشیت There is a Bore Olam, there is a creator, and Mashkiach. Mashkiach yani chi? He supervises, he's involved, he's aware of every minute of our lives. So there's that, we'll continue next week. Thank you.